امشب در 24 طالبان پشت درهای بسته نشست دوحه. شروع اجلاس 2 روزه سازمان ملل درباره وضعیت افغانستان. ارائه طرحی برای تثبیت تحریم ایران در مجلس نمایندگان و سنای آمریکا. تلاش قانونگذاران آمریکایی برای دائمی شدن تحریم‌ها. واکنش اعتراضی شاهزاده رضا پهلوی به نامه 32 نماینده پارلمان اسرائیل. او گفته این تعرض کلامی به تمامیت ارضی ایران غیر قابل پذیرشه. و اختلاف نظر، شکاف و تهمت‌زنی بین طرفداران چهره‌های شاخص اپوزیسیون ایرانی. آیا همبستگی مخالفان جمهوری اسلامی در خطره؟ از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش نشست 2 روزه سازمان ملل متحد درباره وضعیت افغانستان به میزبانی دبیرکل این سازمان و نمایندگانی از کشورهای مختلف در دوحه قطر آغاز شد، در حالی که نمایندگان طالبان به این نشست که پشت درهای بسته آغاز شده دعوت نشدند. یک منبع دیپلماتیک به مریم رحمتی، خبرنگار اعزامی ایران اینترنشنال، گفته این نشست در واقع آغاز فرایند به رسمیت شناختن طالبانه. این مقام گفته که روسیه و چین به دلایل اقتصادی می‌کوشند راهی برای رسمیت دادن به طالبان و تعامل با این گروه باز بشه. مریم رحمتی همکارم از دوحه با ماست. مریم، چه گذشت در روز اول؟ فرداد، با اینکه جلسه اصلی فردا آغاز خواهد شد و دبیرکل سازمان ملل هم امروز به محل برگزاری جلسه رسید، ولی خب امروز فرستادگان بیش از 23 کشور دنیا به دوحه رسیدند و نشست‌های دو جانبه بین کشورهای شرکت کننده برگزار شد. خیلی از کشورها با هم دیدار کردند و در مورد موضوعات مختلف در مورد افغانستان بحث و گفتگو کردم. من با دیپلمات‌های زیادی در محل برگزاری این جلسه صحبت کردم و خیلی از دیپلمات‌هایی که من باشون حرف زدم تایید کردند که این نشست در واقع اقدامی هست برای فرایند آغاز تعامل با طالبان و همچنین موضوع به رسمیت شناسی طالبان، موضوعی که قبلا از سوی دفتر دبیرکل سازمان ملل رد شده بود، ولی دقایقی قبل ما بیانیه دیگه از دفتر سخنگوی دبیرکل هم دریافت کردیم که در واقع میشه گفت که دفتر دبیرکل هم این موضوع رو تایید کرده و گفته که کشورهای جهان جمع شدن در دوحه تا در مورد به یک اجماع برسن در واقع در مورد اینکه چگونه تعامل با طالبان رو آغاز بکنن. این نشست فرداد بعد از این برگزار میشه که چند هفته قبل طالبان در آخرین محدودیتی که وضع کردن کار زنان در در دفاتر سازمان ملل رو ممنوع کردن که سازمان ملل به این موضوع واکنش شدیدی نشون داد و بالاخره تصمیم گرفتند بعضی از مقامات سازمان ملل تا بررسی بکنن خروج دفتر سازمان ملل از افغانستان رو و گفتن ما باید یه قدم به عقب برداریم و بررسی بکنیم که چطور میتونیم بدون کارمندان زن ما فعالیت‌های خودمون رو در افغانستان ادامه بدیم و مهلتی که تعیین کرده بودند 5 ماه مه به پایان میرسه و باید هر چه زودتر دبیرکل سازمان ملل و دیگر مقام‌های سازمان ملل تصمیم بگیرن که چه رویکردی رو میخوان در قبال افغانستان اتخاذ بکنند. چند موضوع دیگری که به جز موضوع تعامل با طالبان در این جلسه مطرح خواهد شد، موضوعات حقوق بشری، موضوع حقوق زنان و حق آموزش زنان و دختران افغانستان خواهد بود. موضوعات دیگری از جمله موضوع ترویج تروریسم و فعالیت گروه‌های تروریستی در افغانستان که این اواخر شدت بیشتری هم پیدا کرده خواهد بود و موضوع دیگر هم موضوع تولید و قاچاق مواد مخدر خواهد بود. خیلی کوتاه اشاره بکنم که دو دستگی بسیار زیادی وجود داره بین
کشورهای جهان، بین کشورهای بین المللی که در مورد افغانستان دو موضع کاملا متفاوت دارند. کشورهای همسایه و منطقه از جمله چین و روسیه، جمهوری اسلامی ایران و پاکستان میکوشند که دنیا رو وادار بکنن برای به رسمیت شناسی طالبان، چنانچه که من امروز با یکی از دیپلمات‌های هیئت ایرانی هم صحبت می‌کردم. در صحبت‌هاش واضح بود که جمهوری اسلامی به دنبال این هست که کاری بکنه که جامعه جهانی با طالبان گفتگوها رو آغاز بکنه و کم کم طالبان رو به رسمیت بشناسه. کشورهای منطقه و اسلامی میگن که اگر طالبان به رسمیت شناخته نشن و وضعیت اقتصادی افغانستان از اینی هم که هست بدتر بشه، دوباره افغانستان بار دوش کشورهای همسایه و منطقه خواهد شد و همچنین پولهای بلوکه شده افغانستان که توسط ایالات متحده آمریکا بلوکه شده، کشورهای منطقه به دنبالش هستند که آزاد بشه، به خاطر اینکه میگن اقتصاد افغانستان باید سر پا بمونه و یعنی برای کشورهای منطقه و همسایه مشکل ایجاد خواهد کرد. ولی در اون طرف ماجرا کشورهای غربی هستند، ایالات متحده آمریکا و کشورهای اروپایی، که میگن نه، طالبان باید اول رفتار خودشون رو تغییر بده و باید به تعهدات خودش عمل بکنه، تعهداتی که در همین دوحه در سال 2020 طالبان امضا کرده بود، میان توافقنامه‌ای که بین آمریکا و طالبان امضا شده بود. کشورهای غربی میگن نه، طالبان باید موضوع حقوق بشر رو در نظر بگیرن، موضوع حقوق زنان رو در نظر بگیرن و اون موقع خواهد بود که کشورهای غربی در نظر خواهند گرفت موضوع به رسمیت شناسی رو. ولی خب خیلی مهم هست این نشست، این اولین باری هست که دبیر کل سازمان ملل با فرستادگان ویژه کشورهای مختلف از سراسر جهان در مورد افغانستان نشست برگزار میکنه و در مورد موضوعات افغانستان، در مورد شرایط کنونی افغانستان بحث و گفتگو میکنن. نمایندگانی از سازمان همکاری‌های اسلامی و همچنین سازمان همکاری‌های شانگهای هم حضور دارن، نماینده اتحادیه اروپا حضور داره و به هر حال ما منتظریم ببینیم که آیا دبیر کل سازمان ملل موفق خواهد شد که این دو دستگی بین کشورهای جهانی رو از بین ببره یا نه. ممنونم از تو مریم رحمتی، همکارم از دوحه قطر که فردا هم در همین نشست پوشش ویژه از اونجا خواهد داشت. ممنونم از تو. در بیانیه سازمان ملل اومده هدف نشست دوحه تقویت مشارکت بین‌المللی درباره موضوعات کلیدی مثل حقوق بشر، به ویژه حقوق زنان و دختران و حکومتداری فراگیر، مقابله با تروریسم و قاچاق مواد مخدر در افغانستان. یک شنبه شهروندان افغانستانی در 17 شهر در اروپا و آمریکا با برگزاری تظاهرات و تجمعات از برگزار کنندگان این نشست خواستند حکومت طالبان را به رسمیت نشناسند. اشرف حیدری سفیر افغانستان در سریلانکا از واشنگتن دی سی و حاتف مختار رئیس مرکز بین‌المللی مطالعات استراتژیک افغانستان به ما پیوسته. آقای حیدری، با شما شروع می‌کنم. آیا جامعه جهانی چاره‌ای دیگری به جز به رسمیت شناختن طالبان داره؟ بیش از یک ساله که حکومت اونجا در دست افغانستان طالبان هست، نزدیک 2 سال. تا چه اندازه میشه به این حکومتی که هیچ جایی در جهان هنوز شناسایی نشده ادامه داد؟ آقای حیدری، صدای شما رو نداریم، شاید صداتون رو قطع کرده باشید، نمیدونم اگر بتونید میکروفون رو باز کنید. ببخشید. بله، قسمی که همکار شما اشاره کردن، جامعه بین المللی کوشش کرده در 2 سال اخیر، اما متاسفانه فشارهایی که بالای طالبان آوردن البته به اندازه کافی و با او شکلی که یعنی به او طالبان پاسخ میگفتن نبوده و او ناشی از متاسفانه عدم علاقه درازمدت استراتژیک یک تعداد کشورهای مطرح فرا از منطقه میشه، در حالی که کشورهای منطقه متاسفانه در کوتاه مدت علاقمندی دارن که طالبان به رسمیت شناخته شوند، اما اونا هم همزمان آگاه هستند که طالبان در افغانستان زمینه
دهشت افغانی گسترده را بر علیه کشورهای همسایه خصوصا چین، آسیای میانه، ایران و تا پاکستان فراهم ساختن. اون قسم که همکار شما هم اشاره کردن به نگرانی جامعه بین المللی، افغانستان تبدیل شده به یک مرکز تولید مواد مخدر و صادر مواد مخدر در منطقه و فرا منطقه که متاسفانه صحت عامه بین المللی را متضرر می‌سازد. از اون جهت از یک طرف خوب است که گفتمان باشه با طالبان روی نقض حقوق بشر، خصوصا بیش از 50% نفوس افغانستان که او را خانم‌ها تشکیل میده و می که چطور جنسیت آپارتاید جنسیتی در افغانستان خاتمه بیافته و اما از طرف دیگه ضرور نیست که بدون از اینکه شرایط مردم افغانستان، توقعات اساسی مردم افغانستان برای ایجاد گفتمان بین الافغانی و هم ایجاد یک دولت هم شمول از یک طرف و هم توقعها و شرایط جامعه بین المللی پذیرفته شود. در غیر از او البته به نمایندگی از مردم افغانستان اکثریت مطلق میتونیم بگوییم که گفتمان با طالبان روی به رسمیت شناختنشان نامناسب است و پیش از وقت است و این باعث متاسفانه یعنی ضرر ثبات منطقوی و امنیت و صلح بین المللی در دراز مدت خواهد شد. مقسمی که ما از دهه 90 به یاد داریم، هم طالبان مطالبه است، طالب هیچ کدام تغییری در طالب نامده. مقسمی که از پالیسی‌های 2 سال اخیرشان می‌بینیم که خانم‌ها را البته محدود ساختن به خانه، کشت مواد مخدر و تولیدش، قاچاقش به هر اندازه بلند رفته و افغانستان تبدیل شده به یک لانه دهشت افغانی که گروه‌های شبکه‌های مختلف دهشت افغانی و بنیادگر چی از منطقه که مورد هدفشون چین یا آسیای میانه است و چی از فرا منطقه مثل القاعده و داعش در افغانستان تحت طالبان مستقر شدن که در قدم اول افغانستان متضرر و بی ثبات و مردم افغانستان متاسفانه متضرر می‌سازند، در قدم دوم منطقه و فرا منطقه. آقای مختار، طالبان، حکومت طالبان از یک طرف گلایه دارن از جامعه جهانی که اونا رو شناسایی نمی‌کنن، پول‌های بلوکر رو آزاد نمی‌کنن، ولی در این مدتی که زمامداری امور رو در افغانستان در دست داشتن به بدیهی‌ترین نرم‌های بین‌المللی هم تن ندادن. نه تنها ندادن بلکه در بسیاری از موارد عقب‌گرد هم کردن، مثل حقوق زنان. حتی کارمندان زن سازمان ملل هم نمیتونن در افغانستان فعالیت بکنن. چه هست پاسخ طالبان به جامعه جهانی که حتی برای حفظ ظاهر هم حاضر نیستن نرم‌های بین‌المللی رو بپذیرن؟ سلام به شما و از طریق شما و بیننده های شما در سراسر جهان. اجازه بدین اول باید بپرسیم که ایالات متحده امریکا در یک استراتژی غلط و ظالمانه افغانستان را اشغال کرد و یک حکومت خلابی که از بطن و متن مردم افغانستان بیرون نشده بود بالای مردم افغانستان حاکم کرد. زیر چتر دموکراسی و آزادی بیان و حقوق بشر 800,000 افغان کشته شد، خانه هایشان ویران شد، مساجدشان ویران شد، بزرگانشان را برخلاف تمام قوانین بشری و انسانی دستاشان را بستند و از افغانستان بیرون به زندانهای مختلف انداختند. افغانها دیگر راهی نداشت. هر انسان آزاده دوست نداره که در سرزمینش یک کشور دیگه و یک اجنبی باید استقرار پیدا بکنه و نظامش را، وزیرش را، مشیرش را، سفیرش را براش تعیین بکنه. حکومت دیروز افغانستان نمایندگی از ملت ما و مردم ما قطعا نمی‌کرد. آیا حکومت امروز میکنه؟ آیا حکومت امروز با یک روند دموکراتیک سر کار اومده یا اونها هم با زور اسلحه آمده؟ روند دموکراسی را در افغانستان آمریکا متلاشی ساخت. غلامان و نوکرانی که آمریکا تعیین کرده بود که افراد خود را، ملت خود را و مردم خود را می‌کشتند، اونا افغانستان را به خاک و خون کشیدند. شما برین راپور هیومن رایت و اینترنشنال امنیستی را بخوانید که در زمان جمهوریت چی جنایتی نبود که حکومت آمریکایی در افغانستان انجام نمیداد. اجازه بدین به نکته اینجا باید اشاره داشته باشم که
افغانستان به یک سیاست متوازن و بی‌طرف در چارچوب منافع ملی افغانستان تهدیدی بر هیچ کشور منطقه و فرامنطقه نیست. این کشورهای منطقه بود که جنگ‌های نیابتی را توسط غلامان خود در افغانستان دامن می‌زد. کشورهای منطقه بود که در امور فرهنگی و سیاسی و تاریخی ما دست می‌زد. این کشورهای منطقه بود که در زمان جمهوریت از یک گروه و از یک حزب و یک جریان در افغانستان حمایت می‌کرد. ما به یک سیاست متوازن و بی‌طرف باور داریم. افغانستان تهدیدی برای هیچ کشور منطقه و فرامنطقه نبود. دیروز هم به نام تروریسم جنگ قلابی بود. ایالات متحده امریکا 6 تریلیون دلار را براون یونیورسیتی تحلیلش میگه در افغانستان مصرف کرد. در نتیجه ازی پولها را با خود پس برد. آقای مختار میتونیم به تفصیل به گذشته بپردازیم و نقشی که ایالات متحده در افغانستان بازی کرد، ولی حالا به هر شکلی که بوده الان ایالات متحده امور افغانستان رو در دست نداره، دولت قبلی هم نیست، الان طالبان هستن که زمامدار امورن. طالبان چه کردن که یک جلوه معقول بین‌المللی به جهانیان نشون بدن؟ زمان پاسخی را خواهد گفت که طالبان چی کرد. همی که در آشیانه ما امریکا بالای ما حکومت نمی کند، تانک‌های امریکا در شهرهای ما نمی گرده، ما یک حکومت مرکزی داریم، اینجا کسی خانه و زمین و جایداد و ملک کسی را با زور نمی گیره، غاصبین نیست، دزدان مسلح شغل نیست. و کار زنان رو به زور میگیرن. نه یعنی من اگر یک زن افغان باشم و امروز در افغانستان زندگی بکنم چه آزادی‌های مدنی دارم؟ آیا میتونم برم سر کارم؟ شما از کجای اطلاعات پیدا کردین که طالبان زنان افغانستان را با زور میگیرن؟ این جزء جنگ روانی و تبلیغاتی استخبارات منطقه. آیا الان کارمندان زن، همین کارمندان زن سازمان ملل میتونن برن سر کارشون؟ قطعاً باید روی یک مکانیزم ملی و یک اجماع ملی باید صورت بگیره که این موضوع خود افغان هاست، بدون از اینکه خود افغان ها بر روی یک اجماع ملی بر اساس منافع ملی خود در چارچوب منافع بین المللی اتخاذ نکنن و گرد هم نیاین، قضیه ما را واشنگتن، لندن و نیویورک قطعا حل کردن نمیتونه. آقای مختار، من در مورد مثلا تولید سلاح هسته‌ای که صحبت نمی کنم که به یک مکانیزم پیچیده نیاز داشته باشه، در مورد 50% مردم افغانستان دارم صحبت میکنم. زنان افغان آیا میتونن برن سر کار؟ آیا میتونن برن به مدرسه و دانشگاه؟ خیلی یعنی بدیهیه در همون کشورهای اسلامی که الان بحث طالبان هست، در خود قطر، در امارات متحده، در عربستان سعودی، در تمام کشورهای اسلامی منطقه حداقل این حقوق رو زنان دارن. در افغانستان الان وجود نداره این حقوق اولیه. دو موضوع اینجا باید مورد بررسی قرار بگیره. یکی که مردم افغانستان و صدای مردم افغانستان است که باید دوشیزه های افغانستان و خانمان افغانستان و مکاتب، مدارس و دانشگاه ها برای حقشان است. این صدای ملت ما است که امارت اسلامی افغانستان و نظام فعلی افغانستان باید به تمکین بکنه و احترام بکنه و صدای ملت و مردم خود را بشنوه. اما ایالات متحده امریکا و قوت‌های هژمونیک به این بهانه پولهای افغانستان را مسدود ساختن، 40 میلیون انسان افغانستان را تحریم ساختن. کسانی که در دیروز در نظام افغانستان کار می‌کردند با صدها میلیون دلار از افغانستان فرار دادند. سطح تحصیلشان به چور و چپاول و غارت و خیانت مملکت بود. امروز افغانها به یک اجماع ملی نیاز دارند. و اجماع ملی است که تکنوکرات، دموکرات، هر کسی که به هیومن رایت و آزادی بیان معتقد است بپذیره که طالب و نظام اسلامی در افغانستان یک واقعیت است و حذف طالب دچار مشکلات بیشتر خواهد. افغانستان و یک سیاست متوازن، بی‌طرف، انسانی و بشری باور دارد که هیچ کسی را اجازه نمیده در امور ما مداخلت بکنه و به هیچ کسی هم خود را هم اجازه نمیدیم در کشورهای منطقه و همسایه های خود مداخلت بکنیم. پاکستان و ایران نقش تاریخیش در رابطه با افغانستان در طول نظام جمهوری قلابی امریکایی در افغانستان ظالمانه بود و هیچ افغان فراموش نمیکنه که امروز افغانستان حاضر است خود را از این راه ها بیرون بکشد در صورتی که ما وحدت، برادری و اخوت خود را حفظ بکنیم. ممنونم از هر دو شما. اشرف حیدری سفیر افغانستان در سریلانکا از واشنگتن دی سی و همینطور عاطف مختار رئیس مرکز بین‌المللی مطالعات استراتژیک افغانستان.
گروهی دو حزبی متشکل از 24 قانونگذار آمریکایی لایحه‌ای رو به مجلس نمایندگان و سنای آمریکا معرفی کردند که با دائمی کردن یک قانون به رئیس جمهوری این کشور اجازه میده تحریم‌های تنبیهی رو علیه اقتصاد ایران اجرا کنه. نشریه هیل گزارش داده که این لایحه در صورت تصویب در مجلس سنای آمریکا قانون تحریم ایران موسوم به آیسا رو که در سال 1996 تصویب شده و سال 2026 منقضی میشه برای همیشه تمدید میکنه. این قانون به قوه مجریه آمریکا اجازه میده با وضع و تمدید تحریم‌ها علیه صنایع انرژی ایران مانع دستیابی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای بشه. مایکل مکال نماینده جمهوری‌خواه تگزاس هم در مجلس نمایندگان آمریکا گفته با این لایحه تحریم‌ها در صورتی برداشته میشن که ایران رفتار تهدیدآمیزش رو متوقف کنه. بیژن کیان کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی کالیفرنیا با ماست. آقای کیان، اگر این لایحه به تصویب برسه، اگر این طرح به تصویب برسه، چقدر کار رو برای دولت فعلی آمریکا دشوارتر خواهد کرد اگر بخواد به یک توافق احتمالی با جمهوری اسلامی برسه؟ بله، این سال گذشته سناتور تیم اسکات از ایالت کارولینای جنوبی از نیو همشایر آمدن و این لایحه رو در ماه اوت معرفی کردن، ولی فکر کنم که باور اونها این بود که بذاریم به کاخ سفید و وزارت خارجه مهلت بدیم که شاید بتوانند که به موفقیتی دستیابی پیدا کنند. ولی بعد از گذشت این مدت نه تنها موفقیتی وجود نداشت، بلکه تهران و رژیم جمهوری اسلامی در ایران برعکس خواسته های آژانس بین‌المللی و خواسته های آمریکا و خواسته های دنیا در ارتباط با امنیت بین‌الملل عمل کرد و این نمایندگان دوباره به صرافت افتادن که این لایحه رو فعال بکنن و نمیشه. من فکر میکنم همونطور که آقای سناتور لینزی گرام و آقای شومر هر دو اعلام کردن، آقای منندز هم قبلا گفته بودن، مشکل مسئله کاخ سفید اینه که میخواد به چنان فلاکت سیاسی افتاده که میخواد به هر نحوی که شده یک بازی برنده، یک برگ برنده در کارنامه خودش داشته باشه به هر قیمتی. و امروز نمایندگان کنگره از هر دو حزب همونطور که میبینید میگویند که واقعا این رقص بی پایان بسته و بایستی ما نگران امنیت باشیم و این لایحه‌ای که در اوت گذشته به دنیا آمد فعال شده، 24 نماینده حمایت میکنن ازش و به احتمال بسیار زیاد حمایت بسیار گسترده‌ای خواهد داشت، به دلیل اینکه هم آقای لینزی گرام هم آقای منندز موافق هستند با این و اظهاراتی هم که کردن اینه که خیالتون راحت باشه، ما نخواهیم گذاشت که کاخ سفید به این برنامه لعب و تعلیق و این بازی ادامه بده. بنابراین من فکر میکنم که جمهوری اسلامی و حامیانش هم باستی یک کمی محاسبهشون رو تغییر بدن و فکر نکنن که بله درست میشه، چون این کار درست شدنی نیست. به فرض اینکه تمام تحریم ها برداشته هم بشه که تقریبا غیر ممکن هست، برای اینکه بحث طولانی داره، همه تحریم ها در اختیار کاخ سفید نیست که اینها رو برداره و در ضمن سطح بزرگی که وجود داره اینه که اینها قول گرفتن از کاخ سفید که اگر طرحی در ارتباط با موافقت یا پایه‌ریزی موافقت برای این تولد دوباره برجام که تقریبا غیر ممکن هست ریخته بشه، آقای بایدن و دولتشون قول دادن به کنگره که به کنگره ببرن و برابر قانون از کنگره اجازه بگیرن و کنگره هم اجازه نخواهد داد. این برداشت من هست. تازه همه تحریم‌ها که برداشته بشه با فساد نهادینه شده که در جمهوری اسلامی حاضر هست و به حالتی رسیده که به هیچ عنوان، یادتون هست آقای کری رفتن به اروپا به بانک‌ها سفارش کنن که کار کنید، ما که برداشتیم تحریم‌ها رو، بانک‌ها کار نکردن چون نگران حیثیت بازار خودشون بودن و این کار نکردن. با این فساد نهادینه شده و قوانینی که هم در انگلستان هم در آمریکا بر علیه فساد هست، به نظر من هیچ فرقی نمیکنه، چون این دولت جمهوری اسلامی که نه کفایت بانکی نه کفایت شرکت در معاملات رو داره، حالا ورود به جامعه جهانی و
با تغییر رفتار من فکر میکنم خواب و خیال هستش. فردا آقای کیان، شرایط در ایران هم خب مثلا در مقایسه با یک سال پیش کلی تغییر کرده به خاطر این اعتراضات سراسری. آیا میبینید که دولت فعلی آمریکا به دنبال احیای چیزی شبیه به برجام باشه؟ میدونم که چانه‌زنی‌های در مورد زندانیان ایرانی آمریکایی در تهران وجود داره، میدونم که چانه‌زنی‌های در مورد موارد خاص وجود داره و طبیعتاً دولت آمریکا نمیخواد که ایران یک توان هسته‌ای نظامی پیدا بکنه در منطقه، اما فراتر از این چانه‌زنی‌های محدود آیا به گمان شما به دنبال احیای برجام خواهند رفت؟ ببینید، مشکل در حقیقت فقط در آمریکا نیست، در تهران همین مشکل هست. تهران هراس داره از بندهایی که در ارتباط با بازرسی‌های پادمانی در پایگاه‌ها و مکان‌های به خصوص هست و خب این نگران میکنه و این که تهران پشت دیوار استقلال سیاسی و اینها پنهان میشه مثلا حل نمی‌کنه. مسلمه که چیزی برای پنهان کردن دارن. ببینید، محاسبه سیاسی و محاسبه سیاست خارجی تهران چون محاسبه فنی و درستی نبوده، حساب شده نبوده، شکست خورده و الان توش موندن، نمیدونن چی کار کنن. خیلی دلشون میخواد که آشتی کنن، خیلی دلشون میخواد که تحریم ها روی به خصوص بخش انرژی که این لایحه‌ای که شما راجعش صحبت میکنید بخش انرژی و بخش‌های وابسته رو هدف قرار میده. خیلی دلشون میخواد ولی نمیدونن چی کار کنن، چون انقدر خودشون رو زیر بار فساد و خودی و غیر خودی و سیستم از هم پاشیده دفن کردن که من فکر نمی کنم که راه نجاتی براشون وجود داشته باشه. به همین دلیل شاید کسانی که دوست و حامی جمهوری اسلامی هستند بایستی به اونها، چون حرف ما رو که گوش نمی‌کنن، به قول آقای امیر طاهری در یک برنامه دوستانشون به اونها بگن که از ایشان قرض بکنم، گفتن کلمه یالانچی پهلوان بازی رو کنار بگذارن و به دنیا بگویند که ما شکست خوردیم، 40 سال نتوانستیم اداره کنیم مملکت رو و حالا بایستی راهی پیدا کنیم که با حفظ آبرو این بساط رو جمع بکنیم. من فکر کنم جمهوری اسلامی امروز به اینجا رسیده، هیچ تفاوت دیگری هم نمیشه ایجاد کرد. چه تغییر رفتاری؟ مگه میشود که به ماهی گفتش که شما از آب بیا بیرون و چند مدتی در پارک زندگی کن؟ نمیتونه، با طبیعتش سازگار نیست. ممنونم از شما. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی. شاهزاده رضا پهلوی در اعتراض به نامه اخیر 32 نماینده پارلمان اسرائیل که خواهان تلاش برای ایجاد حمایت بین‌المللی از گرایش‌های استقلال طلبانه در استان‌های آذربایجان ایران شده بودند، در توییتی نوشته تعرض کلامی این 32 نماینده به تمامیت ارضی ایران غیرقابل پذیرش و در خدمت رژیم ضد ایرانی جمهوری اسلامی. شاهزاده رضا پهلوی در توییتش نوشته این اظهارات نابخردانه در تقابل کامل با مواضع رهبران و مقامات ارشد اسرائیل در دیدارهایی که با اونها داشته. میر جاودانفر، کارشناس مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ماست. آقای جاودانفر، پیش از هر چیز چه فکر می‌کردن با خودشون این 32 نماینده کنست که همچین نامه‌ای نوشتن؟ واقعا شرم‌آوره، باعث خجالت هستش. اصلا من نمیدونم کی اینا رو متقاعد کرده که همچین نامه‌ای رو بنویسن. این 32 نفر بایستی بیان معذرت خواهی بکنن از مردم اسرائیل، این 32 عضو پارلمان، چون اولا به کشور خودشون صدمه زدن، دوما از مردم ایران عذرخواهی بکنن، چون اسرائیل هیچ وقت قصد نداشته که تمامیت ارضی ایران به چالش کشیده باشه. اتفاقا در سال 1960 یک از دلایلی که شاه ساواک و موساد رو شروع کردن همکاری این بود که اسرائیل اون وقت توانایی عربیش خیلی بالا بود و توانایی رصدش از عراق خیلی بالا بود، برای اینکه در استان خوزستان همکاری بکنن بر علیه کسانی که در اهواز میخواستن برنامه‌های تجزیه طلبی در ایران رو دنبال بکنن. پس این واقعا با سیاست‌ها و رفتار اسرائیل کاملا میشه گفت ربطی نداره و بر ضد
رفتار و سیاست‌های اسرائیل هستش. این کاملا اشتباهه و من نمیدونم اینا شاید به خاطر اینکه می‌خواستن انتقام جویی بکنن از اینکه جمهوری اسلامی ایران از فلسطینی‌ها حمایت میکنه، یا اینکه به خاطر جمهوری آذربایجان که الان سفیر داره اینجا. نه اینو واقعا من نمیتونم جواب قاطعی به شما بدم. برای خود شاهزاده رضا پهلوی هم شرایط بسیار دشواری ایجاد کرده. اینطور نیست درست بعد از این سفر که خودش هم بالاخره حواشی کم نداشت بیای بیرون و همچین اتفاق بیفته او رو در موقعیت دشواری قرار داده، درست همزمان با سخنرانیش در ADL. ببینید کاملا با شما موافقم. ببینید الان اینقدر در اسرائیل هرج و مرج زیاده در سیاست اسرائیل، یک سر و هزار سودا، اینقدر مشکلات الان در دولت اسرائیل زیاد هستش که اصلا معلوم نیست تو سیاست اسرائیل داره چه اتفاقی میفته. اولا. دوما ببینید در هر سال حداقل ده‌ها چنین نامه‌هایی نوشته میشه در مورد مسائل مختلف. سوال اینجاست که آیا این نامه‌ها سیاست هستن؟ نه. آیا این نامه میتونه به سیاست تبدیل بشه؟ بله، وقتی که بیارنش تو کنست، وقتی که رأی تصویب بگیره و بعد مثلا جمهوری اسرائیل بیا بگه بله مثلا ما جمهوری آذربایجان جنوبی رو مثلا میگم به زعم کسانی که حمایت میکنن از این جمهوری ما به رسمیت میشناسیم. کسی که همچین چیزی وجود نداره. این یه نامه است، اینا نوشتن، خیلی اشتباه کردن، ولی این هیچ تأثیری نداره چون اسرائیل مشکلش با اسرائیل جمهوری اسلامی ایران حکومت ولایت فقیه رو به رسمیت نمیشناسه، نه به مسئله تمامیت ارضی ایران اسرائیل هیچ وقت زیر سوال نبرده. ولی تعدادشون هم آقای جاودانفر قابل توجه، یک نفر دو نفر نیستن، 32 نفر و اسمای نامداری هم در بینشون دیده میشه، از جمله آقای آویگدور لیبرمن. چه پاسخی میدن معمولا؟ اینا گمان میکنن بالاخره مشاورانی دارن در این زمینه. آیا به اونها نگفتن که چقدر این میتونه؟ به نظرم نه. باور کنید انقدر الان تو اسرائیل انقدر هرج و مرج هستش و انقدر اینا الان مشغول گرفتاری‌های مختلف هستن و اینا اگه می اومدن از یک دونه از ما ایران شناسا تو اسرائیل، یه دونه از ما، نه خود آقای لیبرمن بالاخره زمانی وزیر خارجه بوده، بهتر از اینها باید بدونه. بایستی بدونه و اینکه آیا میدونه فرق بزرگی وجود داره. دوست عزیز ایشون معلومه که نمیدونه و به خاطر دلایلی که مرموز هستش وقتی همچین کاری کردی که همونطور که عرض کردم خیلی اشتباه هستش و اینا باید بیان معذرت‌خواهی بکنن از مردم اسرائیل و از مردم ایران به خاطر این اشتباه بزرگش. ممنونم از شما. مهیر جاودانفر، کارشناس مسائل اسرائیل از تل‌آویو. در حالی که کارزار ایرانیان برای سرنگونی جمهوری اسلامی در داخل و خارج کشور با راهپیمایی و اعتصاب و اعتراض ادامه داره، نشانه‌های اختلاف نظر بین گروه‌های اپوزیسیون بیش از پیش در حال پدیدار شدنه. این تفاوت‌ها بعد از خروج حامد اسماعیلیون از چهره‌های شاخص اپوزیسیون جمهوری اسلامی از گروه همبستگی آشکارتر شد و در قالب شعاردهی گروهی از ایرانیان علیه او در راهپیمایی لندن هم خودش رو نشون داد. دامون گلریز، کنشگر مشروطه‌خواه از هلند با ماست. آقای گلریز، گمان می‌کنم من اگر یکی از مقامات جمهوری اسلامی بودم و این تصاویر رو می‌دیدم قند در دلم آب می‌شد. بهتر از این نمی‌شد که اپوزیسیون من این چنین علیه هم شعار بدم. البته شما، درود بر شما آقای فرزاد، البته شما به نظرم سلیقتون خیلی بهتر از اینه که قند در دلتون آب بشه به جای مقامات جمهوری اسلامی. ولی موافقم که غم انگیز این که ما با 6 ماه بعد از جنبش انقلابی ژینا با صحنه‌های مواجه میشیم که البته این صحنه‌ها میدونید
لزوما به معنی تعمیم نباید داد، به معنی نیست که کل این مخالفین اینجوری فکر میکنن، چون اتفاقات خیلی مهم دیگری هم افتاده. نزدیکی های بسیار بسیار جدی انجام شده. به هر حال من خاطرم هست که با شما اتفاقا در مورد همین کنفرانس که الان فیلمش پخش میشه در جورجتاون با هم صحبت میکردیم و اونجا اگه خاطرتون باشه من هشدار میدادم که نوشتن منشور میتونه تبدیل به ضد خودش بشه و نقض غرض باشه و خب متاسفانه اتفاق هم افتاد. ولی من فکر میکنم کوتاه مدته. ببینید وقتی که در داخل ایران این آتش زیر خاکستر هنوز خودش رو نشون نده و شعله‌هاش دوباره به روی سطح نیاد، خیلی طبیعیه که در یک جامعه متکثر و متنوع سیاسی ما با این نوع اختلافات و نوعی شاید سنجش وزن سیاسی افراد مواجه باشیم. و فضای ایران فضای بسیار هم جالبه، هم به نظر من مهمه که در نظر داشته باشیم که افراد بنا به وزن سیاسی خودشون جایگاه خودشون رو در طول زمان به دست میارن. ببینید در حال حاضر واقعیت اینه که جنبش زنان به موفقیت‌های بسیار زیادی رسیده. الان بخش مهمی از سلبریتی‌ها در کنار زنانی که به طور سراسری در استان‌های مختلف با اینکه حمله شده، حمله شیمیایی شده، با اینکه سرکوب میشه، تهدید میشه و غیره، هنوز نشون میدن که بدون حجاب جرأت میکنن با شجاعت به بیرون میاد. از طرف دیگه ما جنبش کارگری رو داریم. امروز روز اول ماه می هست، روز کارگر. بازنشستگان، کارگران در 10 استان 70 نقطه جمع شدن، 15 گروه مدنی و صنفی بیانیه مشترک دادن. اینها همه اتفاقات خیلی مهمیه. ولی خب به هر حال در هر جامعه‌ای ما گروه‌های رادیکال و بسیار احساسی داریم که الان در این ویدیویی هم که شما پخش کردین قطعا خودش رو نشون میده از هر دو طرف یا از هر طیفی. و به نظر من جمهوری اسلامی قبول دارید موقعی که این گروه همبستگی هنوز بقا داشت و در جریان بود کمتر شعارهای این چنینی میشنیدیم؟ یعنی خود جدا شدن این افراد هم طبیعتاً کمک میکنه که این صدا بلندتر بشه، اینطور نیست؟ کاملا. ببینید ضرر بود اینکه آقای اسماعیلیون در تلویزیون مشخصا یکی از اعضای اون 6 نفر رو که با هم همبستگی رو اعلام کردن مورد حمله قرار بده، یا طرفداران فرض بکنید که به نظر من خیلی هاشون سایبری هستن، پادشاهی به عنوان طرفداری از شاهزاده به اسماعیلیون حمله بکنن یا طرفداران بقیه به همدیگه حمله بکنن. اینها همه قطعاً ضرره. آقای گلریز میگید سایبری، ولی فقط سایبریان نیست دیگه. به سری از چهرهایی که دست کم نزدیک هستن به شاهزاده رضا پهلوی هم دیدیم که توییت‌هایی و پیام‌هایی دادن علیه حامد اسماعیلی. بله کاملا درسته، هر دو طرف هست. به هر حال این هر دو طرف به نظر من هر دو طرف نمیشه بگیم. میدونید در این فضا نیروهای رادیکال متاسفانه هنوز تو فاز سلبی هستن. ببینید آقای فرزاد، ما از دی 96 که در ایران هنوز مسئله اصلاح طلبی پروندهش بسته نشده بود، شبکه‌های اجتماعی وسیله‌ای بودن برای اینکه در فضای سلبی جمهوری اسلامی رو بتونیم کنار بگذاریم از نظر گفتمانی، از نظر ذهنی. و این اتفاق افتاد. در جنبش ژینا به نظر ما از فاز سلبی به فاز ایجابی رسیدیم. فاز سلبی منظورم موفقیت کارزار مثلا نب جمهوری اسلامیه. در فضای ایجابی همبستگی اصل موضوعه. ولی خب خیلی موافق این نیستن، چون همبسته شدن به معنی این که این هست که من هم باید از مواضع خودم با اعتدال و با نوعی از بردباری برخورد بکنم. ولی خب خیلی از افراد اینجوری فکر نمی‌کنند. از اول اشتباه نبود به نظرتون؟ چون الان دارم این چهرهایی که کنارم در همین نشسته بودن رو نگاه میکنم، خب تفاوت‌های سیاسی عیان هست. یعنی میدونیم که همشون از یه طیف سیاسی نمیان، از چپ افراطی تا راست افراطی همه رو بالاخره شامل میشه. مثل اینه که شما برنی سندرز رو مثلا کنار دونالد ترامپ بذاری، شاید واقعا خیلی نتونه دوام بیاره. آیا به نظرتون از اول اشتباه نبود که اینها کنار هم بایستن؟ اشتباه صدور منشور بود. اشتباه کنار هم نشستن نبود. اتفاقا کنار هم نشستنش اگه خاطرتون باشه در جورجتاون بسیار بسیار امید به وجود آورد. کنار هم نشستن اتفاقا به نظر من پروژه موفقی بود.
و بعد این گسترش پیدا می‌کرد. به طور مثال فرض بکنید نماینده‌ای از آقای موسوی، نماینده‌ای از آقای مولوی عبدالحمید و افراد دیگه سعی می‌کردن که در این روند در 3 ماه پیش تا امروز این جمع گسترده تر بشه بدون نوشتن منشور. این منشور آغاز تفرقه بود که خودش 1000 تا باگ داره به اصطلاح امروزی ها. این اشتباه بود و اتفاقاً به نظر من فضایی که عرض کردم در مورد جنبش زنان، در مورد جنبش کارگری که میدونید بحث مطالبات زنان و کارگری اگر به هم پیوند بخوره، اون هم با شعار برگزاری رفراندوم که الان آخرین ولیعهد و آخرین نخست وزیر جمهوری اسلامی همین شعار رو میدن، این نزدیکی باعث میشه که به نظر من ما با فضایی مواجه بشیم که نیروها بهشون تحمیل بشه همبستگی و به اون سمت حرکت میکنه. با منشور نوشتن نمیشه به هدفی رسید، چه بسا که الان 25 سازمان مختلف با هم منشورهای مختلفی نوشتن. میدونید آقای فرزاد، مشکل اصلی ایرانیان اینه که با هم گفتگو نکردن. ما احتیاج به گفتگوی راهبردی داریم برای اینکه به یک نقطه‌ای در افق که من فکر می‌کنم اون همین موضوع رفراندوم و گذار از حکومت باشه، نیروهایی که تا دیروز به هم به اصطلاح توهین می‌کردن باید به نظر من به هم نزدیک بشن و لایه‌های از این رو میشه دید. به طور مثال جمله آخر، نمیدونم چقدر فرصت هست، مثلا امروز من دیدم آقای قدیانی به عنوان کسی که طرفدار به هر حال بخشی از اصلاح طلبان بوده میاد مطرح میکنه که افرادی که با حجاب هستن مسئول هستن نسبت به اینه که نسبت به حق آزادی پوشش وارد عمل بشن، اگر این کارا نکنن مصداق دین زداییه. این مواضع نشون دهنده اینه که ما با هم داریم خیلی نزدیکتر میشیم و گفتگو بهترین فرصته که اتفاقا تلویزیون شما به این مسئله خیلی کمک میتونید بکنید. در آقای گلریز، حالا اگه بخوایم نیمه پر لیوان رو ببینیم، همین اختلاف نظرها آیا منعکس کننده همون جامعه متکثری که حرف ازش میزنن نیست؟ و بالاخره در یک دموکراتیک ترین کشورهای دنیا هم اختلافات این چنینی وجود داره. نکته مهم همینه که شما فرمودید. ببینید این اختلاف نظرها تا اونجایی که من میدونم حتی با برخوردی مواجه نشده، در صورتی که در سال 57 اختلاف نظر با ترور در درون خود احزاب انجام میشد، چه از طرف اسلامیست‌ها چه از طرف گروه‌های دیگه. از این جهت این خودش نشون دهنده تکثر و تنوع و به نظر من واقعیت ایران که احتیاج به این داره که با حکومتی که در حال ریزشه که نیروهای سیاسی به هم نزدیک بشن و این واقعیت خودش رو به نیروهای سیاسی، به بخش میانه نیروهای سیاسی تحمیل میکنه. اون بخشی که متوجه این هست که هیچ گروهی رو آقای فرزاد نمیشه حذف کرد، هیچ پایگاه اجتماعی رو نمیشه حذف کرد، نه طرفداران پادشاهی، نه طرفداران جمهوری، نه چپ، نه راست، نه گروه‌های اتنیک و اقوام رو، و این قبول کردن این موضوع به فاز ایجابی نزدیک شدن اصل موضوع. ما از فضای سلبی گذر کردیم، شبکه‌های اجتماعی تبدیل شد به ضد خودش. در فضای سلبی شبکه اجتماعی کمک میکرد به اینکه بشه این دو قطبی رو به وجود آورد بین حکومت و ملت. چون فضای الگوریتم شبکه اجتماعی اینه. ولی در حال حاضر ما در فضای سلبی احتیاج به گفتگوی شخصی و مستقیم یک به یک داریم تا بحث‌های مناظره‌ها و جدال‌ها. ممنونم از شما. رامون گلریز، کنشگر مشروطه خواهد هلند و برنامه رو هم با تصاویری از نیویورک به پایان می‌بریم.